این مقدمه خیلی کوتاهی میگم و بعد وارد خود بحث میشم. اولا به هر حال خیلی ممنونم از این آکادمی شمسه که این نشست رو برگزار کرد و این فرصت رو به ما داد که بیایم این ایده ها رو مطرح کنیم. ممنون از 3 تا استاد بزرگوار و عزیز که در این جلسه شرکت کردن و ارائه خیلی به هر حال هر کدوم به نوبه خود دقیق و روشنگری دادن. به هر حال ما این جلسه جمع شدیم و در مورد خود یوگا سوترا صحبت کنیم. یا شاید یه جور بخوام بگم اصلا یه جور ادای دین به این متن که متن خیلی کوتاهی هم هست، کلش شاید 1-2 صفحه بشه ریز نوشته. فکر کنم اصلا اصلش هم توی 1 صفحه نوشته شده توی یکی از اون نسخه‌ای که الان هست و توی این کتابم حالا با فونت شده 20 صفحه. متنی با این ایجاز ولی در این حال یکی از نقاط محجور سنت بدایی و به ویژه فعالیت‌های مربوط به یوگا هست. ببینید یه مسئله که پیش میاد و ما هم باش دست به گریبانیم اینه که به هر حال یک ابزارهایی، یک امکاناتی وقتی گسترش پیدا میکنن و انسان‌های مختلف از اینا بهره میبرن، خب خیلی هم خوبه. کسی هم ناراضی نیست وقتی چیز گسترش پیدا میکنه. ولی به هر حال تجربه نشون داده هر چی بیشتر یه چیزی گسترش پیدا کنه، عوامانه‌تر، سطحی‌تر، زردتر میشه و شاید حتی هنرهای رزمی در چین مثل چیکونگ و تایچی هنوز دچار ابتذال نشدن، چون خود چین به هر حال خیلی جلوی رشد خیلی رو توسعه نداده یا خیلی تبلیغ نکرده که تو هند خیلی تبلیغ شد و توی سیستم سرمایه‌داری و اینا پیوند خورده. به همین دلیل ما می‌بینیم که اصلا صحبت کردن از یوگا برای یه کسی مثل ما که حالا همه ما افرادی هستیم توضیح آکادمیک هستیم کار کردیم، اصلا جور سوء سابقه محسوب میشه. یعنی اصلا من بعضی موقع بعضی واژه‌ها رو جرئت نمی‌کنم بگم. مثلا من الان بخوام با کی صحبت کنم مثلا جرئت نمی‌کنم بگم چاکرا، میگم مثلا چه می‌دونم میدان‌های انرژی، مراکز انرژی هفتگانه فلان، یا اون ابتذالی که البته تو حوزه‌های دیگه هم جای دیگه هم شده، همین ایچینگ و فنگ شویی که اینا گفتید، یا مثلا مدیتیشن هم من جرئت نمی‌کنم بگم. یه مراقبه احساس می‌کنم از یه اصالتی داره هم دیگه مدیتیشن. در مورد یوگا هم اتفاق افتاده و این چرا این اتفاق میفته؟ یکی از دلایلش قطع شدن اون ابزار از ریشه های اصیلشه. یک نظرسنجی من دیدم چند وقت پیش انجام شد، البته در جهان هست ولی در ایران هم یه انجام دادم که بخش اعظم قریب به اتفاق اساتید یوگا سوترای پاتانجلی رو نمیشناسن. یعنی ازشون پرسیدم گفتم میشناسید؟ گفتن آره. بعد 2 سوال کردم مثلا این چیزای پرت جواب مثلا گفتن متن معاصر مثلا از این حرف. اینه که ما میبینیم که فروکاستن یوگا به تکنیک یا هر چیزی، هر کاری به تکنیک منجر میشه به این ماجرا که خیلی گسترش پیدا کرده، خیلی طرفدار داره، ولی عملا میبینیم که اتصال با سرچشمه رو از دست داده. اونم چنین متن ارزشمندی که همونجوری که خانم دکتر اشاره کردن، هیچ خیلی جالب، متن مال 2000 خورده سال پیشه، هیچ نامی از هیچ خدایی در آیین هندو نیومده توش. یعنی اصلا انگار توی سطحی از اسطوره‌زدایی، یه سطحی از به یه معنا سکولاریزه شدن اصلا از پیش پاتانجلی به این متن نگاه کرده. پس به هر حال اینم محل شک باید باشه همیشه که اگه این استاد یوگا یا اساتید یوگا، معلمان یوگا اینجوری دارن یوگا رو ارائه میدن، اون یوگا با این یوگا چه تفاوتی داره؟ به هر حال من سعی می‌کنم اگر نقدی هم دارم به یوگا یا به این رویکرد، روی این کتاب بیستم، روی این حالا کتابم نگیم، روی این رساله مختصر سوترا که با همون سوتاها در پالی و از قضا احتمالاً با سوره در عربی هم ریشه هست. این از این. و یک انگیزه دیگه من از حضور در این جلسه یه ادای احترامی بود به خود استاد برزو قادری که حالا در مورد پاتانجلی کار خیلی جدی کردن، تو حوزه‌های دیگه هم کار کردن، تو دانش جیوتیش خب ایشون کتاب دارن، خیلی فعالیت کردن در آیورودا، در کلا حوزه‌های مربوط به علوم ودایی کار کردنش. ولی حالا مشخصا در مورد یوگا سوترای پاتانجلی ایشون هم این کتاب رساله پاتانجب که اولین ترجمه یوگا سوترای پاتانجلی به عربی بوده از ابوریحان بیرونی رو ترجمه کردن و شرح تطبیقی دادن، چون عربی ابوریحان هم یه عربی عجیبی، اصلا قابل مقایسه با نوشته‌های عربی دیگه نیست.
اینو زحمت کشیدن، ترجمه کردن و شرح دادن و بعد خود این یوگا سوترا رو آوردن در این کتاب اینک رهایی ترجمه کردن و چند تا شرح و تفسیر هم بهش اضافه کردن و خوشبختانه البته این کتاب هم من دیدم که به زبان انگلیسی تحت عنوان The Path to Enlightenment یا راهی به روشن ضمیری یه هم چیزی ترجمه شده به انگلیسی و یکی از بزرگترین اساتید یوگا یعنی دیوید فراولی روی این ترجمه انگلیسی مقدمه نوشته و البته جای همونش که آقای دکتر طلانی هم صراحتاً اشاره کردن جای واقعا ابراز تأسف داره از اینکه این فرد بزرگ، این استاد بزرگ در اینجا هست، زنده هست در ایرانه و ما تو این جلسه نمیتونیم خدمتشون باشیم، محدودیتایی که هست و واقعا جای تأسفه. ولی خب به هر حال ما باید کار خودمون رو بکنیم. هر کسی وظیفه داره کار خودش رو بکنه. اونایی که محدود میکنن کار خودشون رو میکنن، ما هم باید کار خودمون رو بکنیم. و مسئله اصلی اینه که فکر میکنم حتی یه عمدی وجود داره که از یه طرف ما یه گسترشی داریم در یوگا در ایران و این بر یه محدودیتایی وجود داره از این سرچشمه‌های اصیل یوگا. یعنی انگار یه عمدی وجود داره که یوگا فرو کاسته بشه به یا دچار اون ابتذالی بشه که هست با توهی کردن عرصه از پژوهشگران حقیقی. بسیار خوب. من وقتی می‌خواستم به یه عنوانی داشتم فکر می‌کردم برای این جلسه، دغدغه خود من که این روزها یعنی سالها دغدغه در واقع مطالعاتی و پژوهشیمه، می‌خواستم یک در واقع ارائه بدم در مورد مثلا یه موضوع تطبیقی بین برخی از سوتاهای بودا و یوگا سوترای پاتنجلی. خیلی شباهت‌ها، خیلی رفت و آمدها و خیلی تفاوت‌ها داره. یه کار خیلی فنیه، یه ارائه خیلی فنی و پژوهشی میشه. بررسی پیوندها و اتصالات یوگا سوترا با اون. ولی به هر حال تصمیم گرفتم حالا به خاطر دغدغه‌های سیاسی اجتماعی خودم بیشتر برم روی مفهوم رهایی بایستم در یوگا سوترا و اون رو موکول کنم به این موقعی که حالا شاید لابلای حرفام یه اشاراتی بکنم بهش. پس در این فرصت کوتاه من یه ایده اصلی رو، فقط یه ایده اصلی رو، یعنی که رهایی از نظر پاتنجلی چیه تو این سوتراها، خیلی خلاصه، خیلی خلاصه، اونم در حد توان خودم که توان زیادی نیست اصلا نسبت به این موضوع و نسبت به این حوزه، به خاطر اینکه بخشایی از این متن رو اصلا باید سالها و سال کار کرده باشه تا اصلا بفهمین یعنی چی. مثلا راجع به اونها نمیتونم الان صحبت کنم، ولی در حد توان خودم با فیلتر خودم و البته واقعا فروتنانه اجازه این جسارت رو میدم به خودم که در مورد این متن یه ایده‌ای رو طرح کنم، برداشت خودم از رهایی رو مطرح کنم و در انتهای نقدی هم مطرح کنم در مورد این رو کرد. رهایی در 3 سطح در این رساله صورتبندی میشه که این 3 سطحش از قضا در همان 3 جمله اول یوگا سوتراها قابل ردیابیه، یعنی جمله اول، جمله دوم، جمله سوم. این 3 سطح رهایی که تو این جلسه می‌خوایم بهش بپردازیم و کل یوگا سوتراها در واقع تفسیری یا توضیحی از این 3 تا جمله است. 1. پس اینک به رمز و راز یوگا مشرف می‌شوید. حالا رمز و راز رو استاد قادری اضافه کرده، یوگا رو هم ترجمه کرده اینجا به خودشناسی. این جمله اول، پس اینک به رمز و راز یوگا یا به یوگا مشرف میشه. 2. یوگا طریق مهار امواج آگاهی و خاموشی چرخه قوای نفسان است. 3. و تنها به این طریق است که بیننده در ذات خویش مستقر شود. این 3 سطح رهایی از منظری که من میخوام بهش بپردازم. سطح اول چیه؟ سطح اول همون جمله اوله. یه جمله خیلی معروفیه، حالا میخوام بهش اشاره کنم. با این شروع میشه که آتا یوگا، آتا یوگا. نوشاسانا که اون محل بعدش. آتا یوگا. جمله اول که خود مترجم اینجا ترجمه کرده، پس اینک یوگا. چرا در اول یک متن باید باشه پس اینک یوگا؟ کدوم پس؟ مگه متن قبلی داره؟ نه قبلی نداره. از ابتدا پس اینک، یعنی از ابتدا با یه شوکی، با یک مرزکشی شروع میشه که به نظر من این رهایی اولی است که من بهش میگم رهایی تصمیم. کسی که اصلا مخاطب این اثر میشه یک گام رها شده از خیلی کسایی که اصلا مخاطب این اثر نشدن هنوز. خود رسیدن به مرحله مخاطب بودن برای این اثر یه مرحله رهایی، یعنی خروج از اون سطح عرفی
یا اینجوری خروج از زندگی بدون خواسته رهایی، همون حرص و میل و دویدن و نفرت و حالا ماجراهایی که هست. دلایل مختلف هم داره، لزوما شخص تصمیم نگرفته، بخش زیادش که تحت تاثیر ساختارهای اجتماعی و فرهنگی و اینا هستن که طرف فرد هیچ وقت گزارش به این متن نمیخوره. پس این سطح اوله، سطح تصمیم یا سطح به معنای اینجا تشرف، دیکشا، که پس این گام اول میگه فرد با ورود به این متن یه مرحله رها شد و بعد در مرحله دوم اون چیزی رو اینجا صورت بندی میکنه پاتانجالی که میشه بهش گفت آزادی منفی درونی. حالا من بعداً در مورد آزادی منفی استادی اشاره میکنم، قبلا حالا افرادی که با رویکردهای من آشنا هستن توی سالهای اخیر خیلی به اینا پرداختن. ما یه آزادی مثبت داریم، یه آزادی منفی داریم. آزادی منفی هم دو سطحه، یکی آزادی منفی از عواملی که از بیرون میخواد ما رو محدود کنه، یکی آزادی منفی یعنی نفی کننده از عواملی که در درون میخواد ما رو محدود کنه. این یوگوسوترا اصلا به بیرون نمیپردازه، از اولش از درون شروع میکنه که حالا به بحث بیرون هم برمیگردیم در انتها. و این همون دقیقاً جمله دومه که یه تفسیر دقیقی هم خانم دکتر مطلبی پور انجام دادن. اونجایی که میگه یوگا چیتا وریتی نیرودا، این چیتا وریتی نیرودا که حالا بحثم کردم من دیگه نمیخوام چه بپردازم. حالا چیتا میشه ذهن و آگاهی و اینا که اون توی پالی و تو سنت بودایی هم خیلی کلمه مهمیه که با چیتا نیمیتا و نمای ذهن و اینا پیوند میخوره. وریتی هم که بله امواج و چرخه و اینا که بحثی زبان شناختیش هم آقای سمایی مطرح کردن. اینجا مسئله ما نیروداست. نیرودا یعنی همون مهار، خاموشی، یعنی رهایی، یعنی من در درون خودم یه سری ویریتیا دارم، یعنی در درون که در چیتا یعنی در ذهن مثلا یا نفس یا آگاهی یه سری نوسانات دارم و بعد میخوام اینها رو خاموش کنم، میخوام اینها رو مهار کنم. یوگا این راهه. پس این راه رهایی از اون عناصری که از درون دارم منو آشوب میکنم و به همین دلیل منو تحت سلطه دارم و من میخوام از اینها رها شم. اینجاست که یک راه هشتگانه‌ای پیشنهاد میده پاتانجالی که همون راه هشتگانه یوگاست که حالا به اسم آشتانگا یوگا هم معروفه، ولی آشتانگا یوگا با این بحث ما تفاوت داره که اتفاقا از قضا خیلی جالبه که اینم باز متناظر با راه شریف هشتگانه در بودا. اینم 4 حقیقت شریف و بعد یعنی رنج، منشأ رنج، رهایی از رنج و راه رهایی رنج یا راه توقف رنج که اونجا هم 8 است. و اتفاقا بعضی از اون 8 با این 8 هم یکی هم. حالا ما کار اونش نداریم. پس یه راه هشتگانه وجود داره که طی 8 قدم فرد قراره به یا یوگی قراره به رهایی برسه. این راه هشتگانه چی هست؟ گام اول بهش میگه یاما که حالا اشاره هم شد، من خیلی سریع ازش میگذرم. یاما میشه اون چیزایی که در واقع اون قواعدی که فرد نسبت به دیگران داره. که این 5 تا یاما داریم که اینم باز از قضا با 5 سیلا در بودا عیناً متناظره. این هم 5 تا اصلا من بزنید بخونم پس حالا که به این 5 تا اشاره کردیم. این 5 تا صفحه 119 کتاب: بی‌آزاری، حقیقت گویی، درستکاری، پاکدامنی، نادلبستگی. دقیقاً متناظر با 5 سیلا در بودا، یعنی نکشتن، دروغ نگفتن، دزدی نکردن، پاکدامنی که میشه حالا مثلا زنا نکردن یا رابطه جنسی غیر متعهدانه نداشتن که برای راهبان که دیگه کلا هر شکل از رابطه جنسیه، و نادلبستگی هم که در واقع مصرف مسکرات و مخدرات. عیناً با اون متناسب. این گام اول. گام دوم که میشه نیاما که حالا بحثایی در مورد بهش میشه گفت قوانین فردی زندگی، الان کاری بهش نداریم چون بخاطر فرصت نیست اینا رو باز کنیم. گام سوم میشه آسانا. پس این خیلی مهمه. آسانا گام سوم از راه هشتانه و این چیزیه که ما نمی‌بینیمش. یعنی کسی که یاما رو رعایت نکرده، نیاما رو رعایت نکرده، بیاد آسانا حالا هر واسه شما می‌بینید طرف مثلا 5 سال 10 سال واسه یوگا میره و یه اتفاقی میفته، عصبی میشه، فحش میده، قاطی میکنه، هرس داره هنوز، به خاطر اینکه فروکاستن مسئله فقط این 8 تا به اون یکی به اون آسانا کافی نیست. توی سنت بودایی هم باز این بحث هست که مراقبه بدون سیلا اونم باز همینه، اونم به هیچ جایی نمیرسه. سالها طرف مراقبه گره ولی همه اون چیزا رو داره. اتفاقا مراقبه میشه حجاب، یوگا میشه حجاب. چرا؟ چون آسانا سومیه و حالا میشه اینجا باز بحث کرد که الان نمیخوام در مورد این صحبت کنیم. و چهارم هم که پرانایاماست که پرانایاما هم خوشبختانه حالا کار میکنن کسی که
یوگا کار میکنن، پرانیاما هم کار میکنن. پرانیاما رو ترجمه میشه کرد به همون کنترل پرانا که حالا ترجمهش کنیم به دم حیاتی، مثلا مهار دم حیاتی. و پنجمی هم که پراتیاهاراست که الان کاریش نداریم، انتزاع حواس میشه. و این 5 تا رو تازه بهش میگه 5 تای بیرونی. و بعد 5 تا 3 تای درونی شروع میشه که حالا شاید به معنا بشه، نمیدونم، حالا یه شاید اساتید نقد بکنن اصلاح کنن، ولی فکر کنم اینجا به این معنا نزدیک میشه ما به راجا یوگا. این راجا یوگا رو توی آشتانگا یوگا اگه ببینیم. و این 3 تا میشه همون 3 تایی که در انتها 3 تای آخر که مطرح میکنه. یکیش داراناست که در واقع تمرکز حفظ آگاهی بر موضوعی واحد که حالا به تعبیر من بشنم دربانی. یکی دیانا، بسط آگاهی بر موضوع، بر همان موضوع واحد که میشه دیدبانی. و سومی که سامادیه و فنا و جذبه، غرق ماندن در آگاهی در فراغ هر موضوعی است. یعنی همون اتحاد، وصل، مثلا وحدت و اینجور چیزا. پس این 8 تا از اون اولش که طرف سر قوانین نسبت بیرون رعایت میکنه تا میرسه به بدن، نفس، و بعد تازه میتونه بشینه به تمرکز. بدون بدن و نفس تمرکز اصلا نداریم، چون تمام اون لگده، تمام اون مسائل از اونجا میاد بالا، چه بدنی چه روانی، حالا هر چیزی. و تازه میتونه مثلا نزدیک بشه به این ماجرا. پس اینجا سامادی یا این 8 تا اون آزادی در سطح دوم رو صورت بندی میکنه که اینجا توی متن سانسکریت هم بهش میگن موکشا. و حالت موکشاهای جزئی داریم، موکشا از این، موکشا از اون، و یه موکشای کلی داریم که ماها موکشاست، یعنی اوج اون در واقع نگاتیو فریدم، اوج اون آزادی منفی یا سلبی، یعنی آزادی از این، آزادی از اون، آزادی از این امواج بدن، آزادی از بدن، آزادی از نفس، آزادی از نوسان فلان، آزادی از ذهن و اینا. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که اگر ما بخوایم آزادی رو در این سطح فقط نگه داریم، یعنی فقط در سطح نگاتیو فریدم، اون وقت ما چه چیزی رو داریم آزاد میکنیم؟ یعنی خود بودن رو داریم تبدیل به شر میکنیم. این چیزی که خیلی از رویکردها تو سنت شرقی، حالا تو بودیسم هم بیشتر هست حتی از این کارو میکنن، یعنی ضد زندگی. چون یه چرخه است، این چرخه رنج، دوکا، هم حالا تو پالی هم توی سانسکریت دوکا میگن، دوکا، و ما فقط میخوایم این دوکا تموم شه، یعنی خود سوژه یا فرد تجربه کننده رو میخوایم حذف کنیم. من به این آزادی نمیگم، چون آزادی صرفاً سلبیه، یعنی چیزی آزاد نمیشه، بلکه صورت مسئله پاک میشه انگار اصلا، و بناست که اینجوری باشه. حالا توی رویکردهای کنیم. اما میخوام بگم که اینجا پاتانجلی به سطح سوم آزادی وارد میشه، سطح سوم رهایی، که میشه بهش گفت آزادی ایجابی. یعنی قرار جدا از اینکه آزادی از فلان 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 همینا رو عبور کرد، تازه میرسه به زیستن خود آزادی. خود آزادی رو میتونه زیست کنه. و اینجاست دقیقاً اون جمله سومی از متن که اول جلسه خوندم: و تنها به این طریق است که بیننده در ذات خویش مستقر شود. اینجا رو اصطلاحی که به کار میبره پاتانجلی اصطلاح دیگریه، کیوالیا رو به کار میبره. ما برای رهایی آزادی اصطلاح دیگه هم داریم در سنت‌های ودایی، مثل نیروانا، مثل بوتی و چیزهای دیگه که پاتانجلی اینا رو استفاده نکرده، فقط موکشا چند بار. و اینجا اصلا این بخش چهارم کیوالیا پاداست، یعنی پاره کیوالیا، پاره مربوط به این رهایی که میشه حتی به رستگاری ترجمهش کرد. و دقیقاً در جمله آخر این یوگا سوترا ما میخونیم، میگه رهایی، منظور اینجا کیوالی است، بازگشت گناه‌ها حالا گناه‌ها چیان؟ اون راجاس و تاماس و ساتواس، حالا بحثش کار نداریم. بازگشت گناه‌ها به وضعیت طبیعی و نخستینشان است، آنگاه که مقصود نهایی خود را کامل کرده باشند. پس اینا رفتن یه مقصودی رو کامل کردن و برگشتن. یا استقرار ذات در آگاهی ناب است. اینجا ذات همون پروشاست در مقابل پرکریتی. پس این رفته کامل شده و ذات اینجا در آگاهی ناب مستقر شده. پس اینجا یه چیزی هست که مستقر شده. یعنی اگه سوال کنیم که آیا ما اینجا یوگی یا حالا سالک به فنای مطلق میرسه، پاسخ یکی مثل پاتانجلی میتونه این باشه که نه، فنای مطلق نداریم. ببینید خود استاد قادری در شرحی که دادن میگن که حالا این متن رو بخونم: یوگی با مراقبه های مکرر خود در میابد که زیربنای تمامی موجودات و از جمله خود او
چیزی جز همان حوزه قدرتمند انرژی و آگاهی نیست و چون هوشیاری پرورش یافته و متمرکز او بر این حوزه آگاهی و مقتدر متوجه شود، با توجه به اینکه یوگی نیز در باطن همراه سایر موجودات در آن حوزه مشترک است، همه هستی را در یگانگی محض و معجزه آسایی در می‌یابد. این احساس و درک یگانگی و رؤیت هستی در کلیت محض همانا والاترین و فرخنده‌ترین مقام در یوگاست. یا صفحه بعد میگه بیننده یا روح صرفاً بودن و مشاهده‌گری است. پس اینجا ما به مرحله مشاهده‌گری، دیدن بدون نویز، اون ویریتی رو میشه به نویز اصلا ترجمه کرد به نظر. به اون مرحله میرسه. پس باید چیزی باشه که ببینه. فنا یعنی چیزی نیست که اصلا ببینه. اینجا پس یه چیزی باید بماند که ببیند. اونه باید به این مرحله از رهایی برسه یا این مرحله از شاهد بودن برسه. و از قضا خیلی جالبه کیوالیا ریشه سانسکریتش برمیگرده به، یعنی بخوایم تحت لفظ ترجمه کنیم، برمیگرده به یه تفرد، تنهایی، جدایی و اینجور چیزا. یعنی بازم یه چیزی هست که به یکی مثل من فرصت میده که از دلش یه سوژه‌ای بکشیم بیرون. خلاص من دغدغه‌ام مثلا آزادی سوژه است، نه فنا اصلا اینجوری. این امکان اینجا فراهمه با خود اصطلاح کیوالیا. البته در کنارش هم در کنار این توهم زدایی از این رویکرد شایع به فنا در این رویکردهای غالب در حکمت‌های شرقی، حالا به ویژه اینجا در مورد در واقع حکمت‌هایی که مرتبطن با آیین ودایی صحبت می‌کنیم، دو تا توهم زدایی دیگه هم اینجا می‌کنه پاتانجلی که اینا خیلی خیلی عجیبه. میگم متن با اینکه ما بیش از 2000 سال پیشه خیلی پیشروه. یکی ضدیت با بدن که بازم توی سنت‌های عرفانی زیاده که این بدن زندانه و چند روزی قفسی ساختن از بدنم و اینا، که پاتانجلی اینو یه انحراف میدونه ضدیت با بدن رو. میخونه من چرا؟ به این معنا که اصلا بدن عرصه رهایی، بدون بدن رهایی ممکن نیست. قرار نیست رهایی از بدن باشه، همونجوری قرار نیست رهایی از عواطف باشه، همونجوری که قرار نیست رهایی از ذهن باشه. قرار رهایی از نوسانات، نویزهای بدن، نویزهای ذهن، نویزهای عواطف و اینجور چیزا باشه. یکیش اینه که الان اشاره می‌کنم، یکی هم یگانگی با طبیعته که اینم بازی اسطوره‌ای شده. حالا هر کی از شرق و هند و نمیدونم چین و اینا میاد، آره ما بریم با طبیعت یگانه بشیم. اصلا من اینو هیچ وقت نمی‌فهمم اصلا چه آزادی در یگانگی وجود داره. یعنی پس رفته برای ما یگانگی به این معنا حل شدن. یعنی این همه راه انسان اومده آگاهی رو پرورش داده که یگانه بشه. اینم ضد آزادی. اینم باز همون پاک کردن صورت مثلا. حالا ببینید پاتانجلی چی میگه؟ میگه که در صفحه 113 از دو طریق مجذوبیت به طبیعت یا خلع بدن امکان انحراف از مقام بالا یعنی رهایی از تأثیرات پیش آید. پس مجذوبیت به طبیعت و خلع بدن دو تا انحراف محسوب میشه برای پاتانجلی. پس حل و فنا در طبیعت برخلاف درک وحدت. اینجوری بگم، یکی شدن محض برخلاف درک یکی شدن. درک وحدت همیشه یه فاصله رو میذاره در این حالی که مرزهایی رو، اون مرزهای منیت و همیشه برای من و خودخواهی اینا رو عبور کرده است. این از نکته‌ای که به نظر میرسه سه سطح رهایی که در سوترای پاتانجلی میشه مطرح کرد. سطح اول سطح مخاطب یا ورود یا دیکشا، سطح دوم موکشا و سطح سوم که کیوالیا. اما گفتگوی خودم رو یا ارائه خودم رو با این نکته انتقادی هم تموم میکنم. اونم اینه که قبل از اینکه نکته انتقادی رو بگم یه پرانتزی باز کنم. ببینید وقتی ما میخوایم نقد کنیم، یه اصطلاحی هست، حالا من خیلی به کار میبرم، نقد درونزا باید باشه. حالا من قبلا راجعش چیزایی نوشتم توی کتابای مختلف. یعنی ما اگر از بیرون بیایم نقد کنیم، که من الان میخوام نقد کنم عزلت گزینی یوگی ها رو، مثلا یک کسانی که خودشون رو به این رویکرد مرتبط میدونن، اگه ما بخوایم اون نقد کنیم نمیتونیم از جایی که خودمون وایسادیم اون رو نقد کنیم. یعنی من مثلا فرض کنم یه فعال سیاسی ام یا یک کنشگر اجتماعی ام، بعد میگم آقا اینا چی مراقبه میکنن به جهان بی‌اعتنا، اصلا اینا منفعلن و بی تفاوتن فلان، اونا اصلا حرف ما رو اصلا نمیشنن، اصلا گفتگوی شکل نمیگیره. نقد همیشه باید درونزا باشه. یعنی نقد کسی که ناقده باید فداکاری کنه، بپذیره، بره در درون مبانی اون رویکرد یا نظام تمثیلات و بیاد از درون اون رو نقد کنه با خود مبانیش. وگرنه تو جدل و یا مونولوگ دیگه دیالوگ اتفاق نمیفته. به همین دلیله که
من میخوام نقدی که دارم رو بر خود پاتانجلی استوار کنم. یعنی میخوام بگم از دل خود پاتانجلی میشه این امکانی رو در آورد برای این نقد. ببینید نقدی که ما معمولا داریم، حالا منم بارها در موردش صحبت کردم، به رویکردهای لیبرال یا آزادی خواهی های لیبرال اینه که اینها فقط آزادی منفی بیرونی رو مد نظر قرار دادن. یعنی چی؟ یعنی که یه عواملی از بیرون میاد منو محدود میکنه، زندگی منو، پوشش من رو، حق آزادی بیان منو، هر چیزی رو محدود میکنه و بعد ما میخوایم در مقابل اون بیستیم، از آزادیمون دفاع کنیم. که من همیشه گفتم از اون در اون ساعت باید دفاع کرد بی تردید. هیچ بهانه‌ای نباید از اون، یعنی هیچ بهانه‌ای نباید به نفع اون مطرح کرد. پس اونجا این یه سطح. حالا نقدی که معمولا میشه به این جریانات اینه که عوامل برده‌ساز درونی یا ضد آزادی درونی پس چی؟ ما خود امیالمون پس چی؟ یعنی فرض این کنه من میخوام آزاد شم، فقط اون بیرون یکی منو محدود کرد، من اون رو رها کنم دیگه من آزاد میشم. نیچه توی چنین گفت زرتشت میگه دیگه، اون جوان میگه تو اگه آزاد بشی هیولاهای درون هم آزاد میشن. تو از درون چیزی رو امیال تو خودشون، امیالشون محصول سلسله علل و محصول تبلیغات و فرهنگ و رسانه و ایناست، تو بخوای اون رو رها کنی چیزی برای آزاد شدن نداری جز همون مکانیزم‌های برده‌سازی یا نویزها یا سرکوبگری یا چیزی. این نقدی که ما معمولا به اون جریان می‌کنیم که یک جانبه اگه نگاه کنن فقط فروپاستن آزادی به صرف ارضای میله و این نقدی که مطرحه. حالا نقدی که به این بر ماجرا، یعنی به این رویکردها مطرح میشه، برعکسشه که اینها فقط همه چیز رو میبرن به درون و میخوان در درون فقط به اون رهایی برسن و حتی بیرون رو فقط میخوان به درون ترجمه کنن. یعنی بیرون اگه هست من باید بدنمو ببینم اون چه تاثیری بدنم میذاره، بیرون اگه هست عاطفه‌مو ببینم چه تاثیری عاطفه‌م گذاشته، بیرون اگه اتفاق افتاد من برم نمیدونم ذهنمو ببینم چه تاثیری ذهنم گذاشته، ولی اون بیرون رو من رها میکنم حالا به بهانه پذیرش یا چیزهای از این دست. میخوام بگم که بر اساس خود یوگا سوترا ما اتفاقا باید در بیرون هم دست به عمل بزنیم اگر به دنبال رهایی هستیم. چرا استدلالم چیه بر اساس یوگا سوترا؟ دو تا مقدمه داره این استدلال. یکیش ایدئالیسم بینا سوبژکتیوه که حالا نمیخوام خیلی بازش کنم، یعنی یه رویکرد رئالیستی وجود داره که انگار اون جهان، اون بیرون، چیزها که اون بیرونن مستقل از منن. ولی یه رویکردی هست که حالا تاریخی داره در فلسفه و کلی ماجرا که نه، اون چیزی که اون بیرونه من در ایجادش، در خلقش، حتی در شکلش مؤثرم. یعنی دستگاه شناختی من مثلا در شکل سه‌بعدی این تاثیر داره و مثلا در رنگ این تاثیر داره و چیزایی دیگه. پس یکی بحث ایدئالیسم که حالا در موردش صحبت می‌کنم، یکی هم بحث وحدت‌گرایی. یعنی این که ما یه وحدتی داریم، این مرزکشی سفت و سخت قاطع بین من و دیگری، بین بدن من و دیگری، بدن من و بدن دیگری، بدن من و بدن جهان، بدن من و پرکریتی، بدن من و طبیعت، این مرز قاطع وجود نداره. این جهان به یه معنا امتداد بدن من، دیگران به یه معنا امتداد زندگی من. اگر ما وحدت‌گرایی و ایدئالیسم رو بپذیریم، از اون رویکرد در واقع میتونیم اون رویکرد رو نقد کنیم. حالا در مورد وحدت‌گرایی که صحبت کردیم، یعنی وحدت‌گرایی بدون حل شدن البته که در قولاشو آوردیم. اما در مورد ایدئالیسم خیلی جالبه. ببین ایدئالیسم بحثی که ما می‌کنیم، این ایدئالیسم به معنای حالا افلاطونی که آقای دکتر سمایی مطرح کردن نیست. به معنای ایدئالیسم قرن 18 به بعد، مثلا ایدئالیسم کانت و فیشته و شیلینگ و هگل و اینها. بهشون جرمن ایدئالیسم یا ایدئالیسم آلمانی. به اون معناست این ایدئالیسم. این متن که مال بیش از 2000 سال پیشه، ببینید چه امکاناتی در مورد صورتبندی این ایدئالیسم ارائه میده. با صفحه 128 میگه که موضوعهای عینی وابسته به تنها یک آگاهی نیستند. چه اگر چنین بود بدون آن واحد آگاهی آن موضوعات چگونه محقق باشند؟ روشن. یک موضوع تنها با رنگامیزی آگاهی شناخته یا ناشناخته باقی میماند. خیلی یادآور کیفیت اولی ثانویه لاکی، یعنی رنگامیزی رو آگاهی انجام میده تا اصلا اون بتونه شناخته یا ناشناخته باقی بمونه. یا حتی یه مرحله فراتر میگه که حقیقت دیده شده همون ابژه، موضوع ادراک همان بیننده است. موضوع ادراک همان بیننده است. بعد توی بند بعدی میگه که این صفحه 118 گرچه نزد آن که به سرانجام سلوک خود رسیده است جهان فرو ریزد، اما این دقت کنید خیلی مهمه، به علت تجربه مشترک آنان که مشاهده‌گر جهان هستند گیتی همچنان تداوم یابد. یعنی اون چیزی که اون بیرونه یک ابجکتیویته مستقل رئالیستی نیست، بلکه یه جور ایدئالیسم اینتر سابجکتیوه، یعنی بیناسوژگانیه.
این سوالی که ایدالیست‌ها مطرح می‌کنن مثلا میگن این مثلا بطری وقتی که من می‌بینمش هست چون برای من هست. اگر من چشمامو ببندم این بطری نیست، هست. نه به خاطر اینکه حالا بارکلی حتی یه لول، این به نظرم پاتانجلی از بارکلی پیشروتر از اینجا. بارکلی میگفت نه، یه خداییه چون اون همیشه می‌بینه این هست، بس ساپورتش می‌کنه. این بازم یه شکلی از رئالیسم توش در میاد. ولی مسئله این که نه، این به این دلیل هست که دقت‌های دیگه، توجه‌های دیگه، تمرکزهای دیگه داره به اینو شارژ میکنه، داره اینو خلق میکنه دائما. و این یه شکلی از اون چیزی که بهش میگیم ایدئالیسم اینتر سابجکتیو که حالا بحثش خیلی مفصله. حالا با توجه به این دو مقدمه، مگر نه این که ما تأثیر داره نگاهمون، دقتمون، تمرکزمون بر خود جهان بیرون نه فقط درون، و مگر نه این که ما توی سوتراها بارها تکرار شده که اصلا اوج این سمادی، اوجش رسیدن به وحدت یا درک وحدته. پس اگر وحدته، همانقدر که من در درون مسئولم در بیرونم مسئولم. اگر وحدت، اگر مرز جوهری ما نمیذاریم، اگه مرز جوهری بذاریم خب دیگه وحدت نیست، کثرت‌گرایی تکلیف روشن. خب من میخوام بگم رویکرد غالبی که در سالکان این طریق‌های عرفانی در کل تاریخ مطرحه، یه رویکرد کثرت‌گرای خودخواهانه است. من کی رها میشم، من کی به نیروانا میرسم، من کی فلان. خب و این ضد اون وحدته، یعنی در یک منیت انگار این مونده هنوز و به این مرحله نرسیده. پس همونقدر که من در درون مسئولم در بیرونم مسئولم، همونقدر که من مسئول خودم هستم مسئول همگانم، مسئول همه چیزها هستم. اگه یکی به من بگه آقا من ربطی من نداره، من یوگا میکنم، مثلا اخبار به من ربطی نداره، من اینا رو نمیبینم، اینا چیزایی که ذهن منو آشفته میکنه یا هر چیز. ما با کور و کر کردن خودمون قرار نیست نویزا رو قطع کنیم که، بلکه مسیر سالک اینه که بتونه در طوفان بتونه به یک سطحی از آرامش و آگاهی برسه. پس اگه کسی به من بگه به من ربطی نداره فلان موضوع، مثلا سیاست، من خوشم نمیاد، من اهل معنویتم، نه وحدت رو فهمیده، نه خلق رو فهمیده و نه حتی مسئولیت رو. این نگاه خودخواهانه رئالیستی که کثرت‌گرایانه داره. و تازه اینجاست توی این سطحی که میشه مداخله رهایی بخشی. میخوام بگم از اون براش هم همینطوره. یعنی کسی که در خودش خودسازی نکرده باشه، خودش رو ندیده، نویزها رو آرام‌تر نکرده باشه، وقتی وارد میشه حتی برای کنش سیاسی اجتماعی هم همون عواطف کور خودش و نفرت و اینا رو میریزه بیرون دیگه و این مکانیزم‌ها رو باستولید میکنه، چرخه رو در واقع بیشتر امتداد میده یا حتی تشدید میکنه. تازه در کنار، نمیگم بعد از، به موازات گام نهادن در این سطح از رهایی که میشه به اون سطح از رهایی هم رسید، یعنی به اون معنایی که میشه بهش گفت پذیرش فعال. چون بعضی میگن پس پذیرش چی؟ آره پذیرش چی؟ خب اگه پذیرشون خواهی بپذیری، خب چرا اسارت خودتون نمیپذیری؟ اسارت هم بپذیری، شما خواهی اصلا آزاد بشی. اصلا چون کتاب میخونی، اصلا یوگا میکنی، پذیرش دیگه برام. پذیرش فعال داریم و پذیرش منفعل. پذیرش منفعل یه توجیهی برای آزاد نشدن، برای ادامه دادن به بعد. ما بعد در مورد پذیرش فعال و اینجا میشه نشون داد که یوگا سوترا شروعی داره از یک شکلی از پذیرش فعال و همزمان پذیرش مسئولیت در درون و بیرون، نمیگم دفاع میکنه، میشه ازش یه امکانات اینجوری کشید که نقد کرد، شاید حتی خود اینم نقد کرد، ما اون بحث دیگه، ولی به حال این امکانات در این رویکرد، در این استدلال وجود داره. و اینجاست که پذیرش فعال خود آزادی. ببین اینجوری نیست که ما بریم به آزادی برسیم، ما یه روزی آزاد خواهیم شد. اصلا آزادی به این معنا، رهایی، نتیجه گرایانه نیست که ما یه روزی بهش برسیم. خود گام نهادن در این راه، گام نهادن در آزادی. از همون گام اول که میگه پس اینک یه گامه تا مراحل بعدی، یعنی خود وظیفه همین اکنون آزادیه. آزادی یک روند، آزادی یک سبک زندگی، نه یک لحظه‌ای که حالا بهش برسیم. پس اگر ما مسئول تمام ابعاد خودمون هستیم، باید مسئولیت تمام ابعاد جهان رو بپذیریم و اگر ما فکر رهایی خودمون هستیم، با توجه به این مقدماتی گفتم، باید مسئولیت رهایی همگان رو بپذیریم، رهایی همزمان انسان جان. اگر من بگم اون به من ربطی نداره، اون کارمای خودشه، این اولا وحدت رو ندیدیم، ثانیاً این که اصلا همدلی نداریم، اینم که خودخواهی محض. و در نتیجه این اون معنای حقیقی از رهاییه که به نظرم میشه حالا با یک قرائت انتقادی از یوگا سوترای پاتانجلی اون رو بست داد. ممنون از توجهتون.